وقتی که این عده از ملائکه که متوجه این مجلس شده بودند برمیگردند به آسمان ها، بقیه ملائکه به اینها نگاه میکنند، میبینند که صورت ها خیلی نورانی، از وجود اینها، از پروبال اینها، از قامت این ملائکه بوی خیلی دلاویز، بوی خیلی خوشی می آید. به این ملائکه میگویند که ای ملائکه‌ای که شما از زمین می آیید، این بوی دلاویزی که ما از شما به مشام ما میرسد، این بوی بهشت نیست، این بوی ملائکه نیست، این بوی یک رنگ خاص خودش را دارد. این بوی آسمان ها نیست، این بوی جنت نیست، این بوی ملائکه نیست، این از همه اونها دلاویزتره، این از همه اونها دلانگیزتره. به ما بگویید این کجا رفته بودید که همچنین خدا به شما نورانیت داده و همچنین خدا به شما بوی خوش داده؟ فلم نرى رائحة اطیب منها، ما همچنین بوی خوشی در زندگی خود در آسمان ها، در بهشت ها، در فردوس ها ندیدیم. فیقولون كنا عند قوم یذکرون محمدا و اهل بیته اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. ملائکه‌ای که از زمین آمده میگویند با خوشحالی، با افتخار، با فخر و مباهات، ما رفته بودیم در یک مجلسی که در آن مجلس ذکر محمد و آل محمد علیهم الصلاة و السلام بود. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. و ذکر فضائل امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام بود. سخنران اونجا مردم را رغبت میداد به محبت امیر المؤمنین علیه السلام، به دوستی امیر المؤمنین علیه السلام، خوبی های امیر المؤمنین علیه السلام را بیان میکرد.